سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم در رابطه با سبزی رازیانه و اثر اون بر مثانه و پروستات ویدیو رو براتون تهیه کرده ایم. در این ویدیو همینطور به سوالات زیر هم پاسخ خواهیم داد. آیا رازیانه برای سرطان پروستات مفیده؟ آیا مصرف رازیانه برای بزرگی پروستات مؤثره؟ آیا رازیانه باعث کاهش تستوسترون میشه؟ آیا رازیانه استروژن رو در مردان افزایش میده؟ آیا رازیانه فشار خون رو بالا میبره؟ و همینطور مقدار مصرف روزانه رازیانه چقدر میباشد؟ لطفاً تا آخر ویدیو با ما باشید. آیا رازیانه برای سرطان پروستات مفیده؟ در یک مطالعه سلولی در سال 2017 مشخص شد که آنتول با موفقیت پیشرفت سرطان پروستات، سرطان کبد و سرطان سینه مؤثر واقع شد. همینطور مشخص شد که مواد آنتول در حالی که عمدتاً سلولهای سرطانی رو از بین میبره، اما به سلولهای دیگر بدن آسیبی نمیرسونه. این ترکیب فعالزیستی که در رازیانه یافت میشه دارای خواص پیشگیری از سرطان پروستات می باشد. آیا دانه رازیانه برای مردان مفیده؟ فواید بسیاری برای سلامتی داره. اگه به مقدار کمی بعد از غذا مصرف بشه میتونه برای همه مفید باشه. از فواید اون میتونیم به آنتی اکسیدها، فیبرهای غذایی، مواد معدنی، ویتامین اشاره کرد. بنابراین میتوان دانه رازیانه رو بدون نگرانی مصرف کرد و از خواص آن استفاده کرد. آیا رازیانه برای بزرگی پروستات مفیده؟ پروستات به تجمع مواد زائد سلولی حساسه. بنابراین برنامه‌های سمزدایی برای جلوگیری از مشکلات ضروری است. استفاده از گیاهانی که ادرار رو تصفیه میکنه مانند زردچوبه، رازیانه میتونه کمک شایانی به کاهش پروستات بکنه. آیا رازیانه باعث کاهش تستوسترون میشه؟ از اونجایی که سلولهای سرتولی مسئول تبدیل تستوسترون به استرادیول هستند، رازیانه میتونه اثرات محرکی بر روی این سلولها داشته باشه و باعث کاهش تستوسترون خون و افزایش سطح استرادیول بشه. آیا رازیانه استروژن رو در مردان افزایش میده؟ با این حال رازیانه در مورد افزایش میزان استروژن در بدن مردان تأثیر گذاره، چون حاوی سطوح بالایی از فیتواستروژن می باشه که انتخاب خوبی است برای افزایش سطح استروژن با مصرف رژیم غذایی مناسب. خواص رازیانه برای مثانه چیست؟ دانه های رازیانه یا سانف به عنوان یک ادرار آور عمل میکنه و با افزایش تکرار ادرار به دفع مایعات اضافی از بدن کمک میکنه. همینطور رازیانه سموم رو همراه با مایع از بدن دفع میکنه و از عفونت‌های دستگاه ادراری جلوگیری میکنه. دانه رازیانه برای کلیه ها مفیدن؟ دانه های رازیانه میتونن سنگ کلیه و اسید اوریک رو در بافت‌ها تجزیه کنند. در واقع رازیانه یک آنتی اکسیدان طبیعیه که خواص آنتی اکسیدانی قوی داره. دانه های رازیانه التهاب رو کاهش میدن و پوست رو نرم میکنن. همچنین دارای خواص ضد پیری هستند. آیا رازیانه فشار خون رو بالا میبره؟ نیترات های غذایی موجود در رازیانه و سایر غذاها دارای خواص گشاد کنندگی عروق و محافظت از عروق هستند. به همین دلیل رازیانه میتونه به کاهش فشار خون و محافظت از قلب کمک بکنه. یک مطالعه در سال 2018 نشان داد که سطح فشار خون پس از مصرف مکمل‌های نیترات کاهش یافتند. آیا رازیانه برای کبد مفیده؟ رازیانه همچنین قادر به بهبود تنظیم سطح گلوکوز خون و عادی‌سازی پروفایل لیپید در بدن می باشد. بخشی از اثرات درمانی عصاره رازیانه ناشی از خاصیت افت قند خون آن دارد. علاوه بر این، رازیانه به طور مستقیم از کبد از طریق مکانیزم‌های دیگری مانند اثرات آنتی اکسیدانی محافظت می‌کند. اگر روزانه آب رازیانه رو بنوشم چه اتفاقی میفته؟ یه لیوان آب دانه رازیانه در طول روز میتونه مانع از دستیابی شما به هر گونه مواد قندی بشه. سرشار از ویتامین ها و مواد معدنی است و به عنوان یک تصفیه کننده خون عمل میکنه.
همینطور برای بیماران قلبی موادی بسیار عالی است، زیرا به کاهش کلسترول کمک میکنه و سطح فشار خون رو تنظیم میکنه. دانه‌های رازیانه همچنین برای بینایی بسیار مفید هستند. آیا مصرف زیاد رازیانه میتونه مضر باشه؟ در صورت استفاده بیش از حد میتونه عوارض جانبی ایجاد بکنه. یک مطالعه تحقیقاتی روی حیوانات در سال 2015 نشان داد که مقادیر بالای روغن دانه رازیانه باعث افزایش هورمون‌های زنانه در موش‌ها شد. مشخص نیست که آیا دانه‌های رازیانه همان تأثیر رو روی مردان هم دارد یا نه. مصرف بیش از حد دانه‌های رازیانه ممکنه حساسیت در بدن رو به وجود بیارن. آیا میتونم شبها آب رازیانه رو بنوشم؟ آب رازیانه سموم بدن رو سمزدایی میکنه و هضم رو بهبود میبخشه. همچنین به عنوان یک تصفیه کننده خون هم عمل میکنه. میتوانید یک لیوان آب رازیانه رو صبح ناشتا و یک لیوان آن را در عصر بنوشید. مصرف روزانه رازیانه چقدر است؟ دانه‌های رازیانه پر از روغن‌های فرار نسبت به گیاها هستند. بنابراین ایده خوبی است که حدود یک قاشق چایخوری حدود 6 گرم از دانه‌های رازیانه کاملا خشک شده رو در پخت و پز روزانه خود مصرف کنید. دانه‌های رازیانه بوداده وقتی به غذا اضافه می‌شوند طعم شیرینی به آن می‌دهند. عوارض جانبی رازیانه عبارتند از مشکل در تنفس، سفتی در قفسه سینه، درد قفسه سینه، حالت تهوع، استفراغ و خارش پوست می باشد. همینطور اخیراً پژوهشگران آنتول و پلیمرهایی در رازیانه که سبب فعالیت شبه استروژنی این گیاه می شوند رو کشف کردند. به همین منظور بررسی در فعالیت استروژنی دانه رازیانه پژوهش‌هایی انجام شد که نشان می دهد رازیانه میتونه باعث افزایش مقدار استروژن و در نتیجه کاهش اسپرماتوژنز و کاهش فعالیت تولید مثل در مردان شود. همینطور لازم به یادآوری است که قبل از استفاده از مکمل‌ها و دانه‌های رازیانه حتما با دکتر خود مشورت کنید. همینطور به یاد داشته باشید که چون خواص رازیانه برای مردان باعث کاهش هورمون‌های جنسی می شود، استفاده بیش از حد رازیانه تعادل هورمون مردانه را از بین میبره. از خواص رازیانه برای پروستات استفاده میشه، اما این کار باید تحت نظر پزشک انجام شود. در برخی موارد رازیانه میل جنسی مردان را کاهش میدهد. به همین دلیل باید در مقدار مصرف آن احتیاط شود. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً این ویدیو رو لایک کنید، اونو با دیگران به اشتراک بگذارید و همینطور از دیگر ما هم دیدن بکنید و خوشحال میشیم که نظریات و کامنت های خودتون رو در پایین این ویدیو برامون بنویسید. فراموش نکنید گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که ویدیوهای ما رو دریافت و تماشا میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.